سلام، علیسان محمدنیا هستم. میخوایم در این جلسه این قطعه را در سالیدورکس طراحی کنیم. این قطعه را از چرخ شروع میکنیم. یه دونه پالیگون شیشه‌لی میکشیم و بعد اونا رو روش طراحی میکنیم. پس میریم تو سالidworks نیو پارت رو میزنیم و میایم تا پلان رو اسکچش میکنیم. اینجا از پالیگون استفاده میکنیم. شیشه‌لی باید بچشیم. شیشه‌لیمون رو عمود میچشیم. چی رو میزنیم و میریم به اندازه هاش نگاه کنیم. اندازه شیشه‌لیمون 100 میلیمتره از این خط تا این خط. یعنی قطر این دایره 100 میلیمتره. ما به قطر دایره اندازه دادیم 100 میلیمتر. خب و میایم اینو ارتفاعش میدیم. اینجا ارتفاعش 20 میلیمتره. من 10 رو میکنیم 20 و اوکی رو میزنیم. ما باید نه رو همه شو تو یه اسکچ بچشیم. پس میایم اینجا یه دونه اسکچ درست میکنیم. یه دونه دایره در وسط و یه دونه دایره بزرگ که فور کانسترکشنه به شعاع 38 میلیمتر بچشیم. مرکز همه این دایره ها حول این دایره قرار گرفتن. پس ما میایم یه دونه اینجا دایره میکشیم. فور کانسترکشن به قطر 38 ضرب داره 2. خب حالا میایم اینجا یه دونه دایره بچشیم تا این خط. یه دونه خط از اینجا تا اینجا افقی و یه دونه هم اینجا. میریم به نقشمون نگاه کنیم. این دایره قطرش 12 میلیمتره. 6 ضرب در 2 بکنیم میشه 12. پس ما میایم اینجا یه دونه دایره میکشیم به قطر 12 میلیمتر. خب قطر این دایرمون شعاعش 20 میلیمتره. پس باید ضرب داره 2 کنیم که میشه 40 میلیمتر. خب 40 رو میزنیم. دیدیم که این از این خط در اومد. پس ما میایم این دوتا خط رو با هم تانژانتش میکنیم و اوکی رو میزنیم و میایم اینجا سیرکولار اسکچ پترن رو انتخاب میکنیم. تو بخش اول این دایره رو انتخاب میکنیم و از 3 تا تکرار بشه. اینجا تعدادمون رو میزنیم و اینجا اونایی که میخوایم 3 تا تکرار بشه حول این دایره رو انتخاب میکنیم و اوکی رو میزنیم. و بعد از اینکه از این 3 تا تکرار کردیم میایم اینجا یه دونه دوزم دایره میکشیم. الان ما میخوایم اینو درست کنیم. اینو بهتره با اسلات بچشیم. بهتره ما این دایره رو به عنوان سوراخ داخلی استفاده کنیم و کنارش یه دونه از این اسلات ها بچشیم. 2 تا نقطه رو انتخاب میکنیم و یه چند از این دایره بزرگتر. خب اوکی رو میزنیم و میریم به اندازه هاش نگاه کنیم. فاصله از این خط تا این خط 24 میلیمتره و شعاع این سوراخمون هم 6 میلیمتر که قطرش 12 میلیمتره. اول ما میایم به قطرش 12 میلیمتر اندازه میدیم و فاصله این دوتا خط رو میزنیم 24 میلیمتر و بهتره اضافی این اسلاتمون رو هم پاکش کنیم. از این نقطه تا این نقطه دونه خط بچشیم و بیایم اینو باز هم با سیرکولار اسکچ پترن تکرارش کنیم 3 بار.
اینجا میتونیم همین پوینت رو انتخاب کنیم، همین دایره رو فرقی نمیکنه. اینو میکنیم 3 تا و این لاین رو حذفش میکنیم و دوباره میایم لاین ها رو انتخاب میکنیم. خب و این لاین. خب و اوکی رو میزنیم. خب حالا میایم اینا رو مرحله به مرحله اکسترود و یا کاتش میکنیم. اکسترودش اینجا از چپ 50 میلیمتره. مثلا باید 50 منو 20 کنیم که میشه 30 میلیمتر. به اینجا ها ارتفاع میدیم. سی میلیمتر. اوکی رو میزنیم و میایم اسکس این اکسترود پاس رو کلیک میکنیم و این بار کات رو میزنیم، کات اکسترود. خب اینجا ترول رو میکنیم بلیند و اینجا همه این اسلات و دایره رو انتخاب میکنیم. خب و میایم این سی رو میکنیم 10 میلیمتر. و اوکی رو میزنیم. خب این بار میایم بازم اسکچ این رو روش کلیک میکنیم، دوباره کات اکسترود رو میزنیم. این بار به این دایره ها و این دایره ها کات اکسترود میدیم، ترول. اوکی رو میزنیم. خب حالا میریم یه بار به نقشمون نگاه کنیم. حالا ما همزش رو چشیدیم، اون به اینجا صفر بدیم. میایم تو سالیدورکس، اینجا صفر رو انتخاب میکنیم و طبق روال باید ما این خط رو انتخاب کنیم. اگه ما این خط رو انتخاب کنیم به اینجا هم صفر میده، ما نمیخوایم صفر بده و غیر از این خطی نیست که اون رو انتخاب کنیم، پس صفر اینجا درست کار نمیکنه. اینجا ضرب در رو میزنیم، اینجا اسکچ درست میکنیم و مثلث میکشیم. از اینجا تا اینجا مثلثمون هم باید کامل بشه. اندازه این مثلثمون 25 درجه است و فاصله این خط مثلثمون تا مرکز 25 میلیمتره. ما از اینجا تا این نقطه 25 میلیمتر میدیم. زاویه این هم 25 درجه است. چی رو میزنیم و میایم اینو کات اکسترودش میکنیم. همین ترول بمونه خوبه. اوکی رو میزنیم. میایم اینو سیرکولار پترن میکنیم. حالا این دایره این صفره 3 بار باید تکرار بشه. خب اوکی رو میزنیم. میریم به نقشمون نگاه کنیم. الان ما همزشش رو چشیدیم، اون بهش رنج بدیم، رنج نه جنس. اینجا میایم ادیت متریال رو میزنیم تا بهش جنس بدیم. اینجا 2 نمونه از متریال ها داده. این متریال ها اگه بهش بدیم این به توش هم متریال میده، ولی اگه اینجا کاستوم پلاستیک رو بزنیم اینجا فقط روشش رو بهش میده. پس ما میایم از اینجا یه دونه رنج انتخاب میکنیم، رنج را جنس وودز. اینجا تو وودز اپلای رو میزنیم، همین جنس خوبه. و اینجا کلوز رو میزنیم، یه بار کنترل 7 رو میزنیم تا قطعمون رو به شکل ایزومتریک ببینیم. میایم قطعمون رو سیو میکنیم، به نام 36 و گزینه سیو رو میزنیم. خب قطعمون سیو شد. این ویدیو به پایان رسید. اگر از ویدیو خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنید، کانال من رو سابسکرایب کنید
و ویدیو رو به دیگران معرفی کنید.